تعبیر کاملا علمی دارم. میدونید که بشر از وقتی که تشکیل میشه مغزش، از 3 ماهگی جنینی تو شکم مادر تا وقتی میمیره مخش داره کار میکنه و مرگ واقعی وقتی است که مخ از کار بیفته. پس مرتب داره تو مغز انسان بین به اصطلاح اون مراکزی که در مغز هست جریان الکتریسیته برقراره. مغز داره فکر میکنه. وقتی شب میخوابه این ارتباط بین به قسمت ارادی بدن با غیر ارادی بدن تا حدودی قطع میشه، نه به طور کامل، به طور ناقص میشه خواب. این میشه خواب. خب این خواب که ارتباط تقریبا قطع میشه، اون مغز بیشتر روی چیزایی که تو خودش داره میگذره کار میکنه دیگه، از دست و پا و اینا آزاد شده، اون قسمت کار میکنه. بنابراین باعث میشه که آدم خواب. خب این خواب یه تعبیر علمی داره، اینجوری نیست که بگه خواب خرافات است. خواب که اولا وجود داره، چه بخوایم چه نخوایم. خواب البته تکیه دارد بر یک سری باورهای ما، یک سری اعتقادات ما. خواب تکیه دارد بر یک سری زندگی روزمره‌مون که میگذره، بستگی به گرفتاری‌های ما، ناراحتی‌های ما، خوشی‌های ما، شادی‌های ما، بالاخره اون چیزایی که دور و بر ما گذشته و در مغز ما هست، آرزوهای ما، آرمان‌های ما، خواسته‌های ما، همین مجموعه این خواب رو به وجود میاد. خب این خواب وقتی به وجود آمد، این بسیار کار غلطی است که بخشی اون روز مطرح شد و متاسفانه گفتن بعضیا و کلا ما وقتی با این پدیده پیچیده‌ای به نام خواب برخورد میکنیم، فوری بخوایم بگیم خرافاته و برعکسش هم فوری بخوام بنده تا یه خوابی میشنوم فوری بیام تعبیر بکنم که آقا تعبیرش همینه که من میگم. نه، اونم غلط. خواب یک مسئله کاملا روانپزشکی و روانشناسانه هست که اون هم تازه حتی روانشناسا هم در موندن. چون من خودم یه مدتی تو روانپزشکی هم کار میکردم، بعد از فارغ التحصیل 2 سال توی بیمارستان روانی اصفهان کار میکردم به عنوان پزشکی اونجا. واقعا خیلی انسان موجود پیچیده است. ما نباید به انسان به یک موجود مثل رادیو، تلویزیون، کامپیوتر نگاه کنیم. خواب هم یکی از این پدیده هاست. شما میبینید یک عمل شما انجام میدید، یک عمل کاملا مشترک. اگر 100 نفر براشون انجام میدید 100 تا برداشت میکنن. هیچ 2 نفری مثل هم برداشت نمیکنن. صحبتایی که من و شما با هم کردیم، شما مطمئن بشید که 100 نفر بشنون 100 جور برداشت میکنن. درسته کلیاتش مثل هم برداشت میکنن، کلیات، ولی عین هم نیست. متوجه هستید؟ واژه هایی که از دهن من در اومد همه یک جور میشنون، ولی برداشتی که میکنن بستگی دارد به باورهاشون، به طریقه طرز تفکرشون، جهانبینیشون، خواسته هاشون، آرزوهاشون، زندگی مادیشون، زندگی میدن و شرایط مختلف. بنابراین این نباید انتظار داشت که وقتی چرا؟ برای که با یک انسان طرفه، ولی با یک کامپیوتر اینجور نیست. شما این دکمه‌شو میزنی حتما آ میده. دیگه این دکمه نیست که شما آ بزنی بی بده و حتی آی کج و کوله بده، ولی روی انسان نمیتونم کار بکنم. شما به 1000 انسان بگو یک کار رو انجام بدن، برن مثلا چه یه پرتقال بخورن، باور کن حالا نگم 1000 جور، اقلا 10 جور پرتقال خونی شما. یکی صدقه‌اش اینه که اونجوری بگید، یکی صدقه‌اش اینه. چرا میگی که بگی پارچه بده بخره؟ شما برای آقا یه پارچه برای فلان جا بگید، شما مطمئن باش 100 جور برات میخواد. حالا یه کمی پیچیده‌ترش کن، بگو مثلا یه نمایشنامه مثلا برای من انتخاب کن، از بین این 100 تا فیلم بگو کدوم فیلمش به نظر تو جالب تره، ببین چقدر صدقه ها به وجود میاد. اون میگه این جالبه، اون میگه اون جالبه، اون میگه. غیر از اون ما خیلی مهمه که این بخش دانش رو خوب متوجه بشیم تا بتوانیم خرافات بگیم. امیدوارم که از این پس ما به راحتی و به سادگی تا یک چیزی رو دیدیم نه تأییدش کنیم که فوری بگیم درسته همش و نبیاییم که اون هم خیلی ساده است، چون ساده ترین کار نفی هر چیزی است. ساده ترین کار اینه که بگید چه کار نباید کرد، حالا بگید چه کار باید کرد، اون مهمه. فرهنگ ما یکی از افتخارات ما اینه که زرتشت به ما یاد میگه آقا شما به عنوان انسان چه کارهایی میتوانی بکنی که اگر نمیتوانی بکنی کوتاهی کردی، خویشکاری انجام ندادی. و این
این که فوری ما میایم یک چیزی رو نفی میکنیم و خرافات میپنداریم و خرافات میگسارانیم و خودمون رو راحت میکنیم، همه چیزی رو لاابالیگری توسعه میدیم و فرهنگ توسعه میدیم که در حقیقت باعث میشه که جامعه ما به عقب بره و دلمون خوشه که خیال میکنیم این هر تفکرات خرافاتی است، اینها خرافاتی است، نه اون که براش این چیزها ارزشه و دروغ نمیگه، کار بد نمیکنه، کلاسل کسی نمیذاره، پول کسی نمیخوره، گذشت میکنه، فداکاری میکنه، در راه خدمت به جامعه از هیچ تلاش کوشش دریغ نمیکنه. اینها ارزش هستش و اونایی که اینا رو نفی میکنن خرافاتی هستند. اونایی که میگن این کارا خرافاتیه و این کارهای بی‌ارزشی است خرافاتی هستند. اینه که ما باید ارزش ها رو از ضد ارزش ها و بی ارزش ها که در جامعه اتفاق میفته خوب اینا رو برزش‌یابی کنیم، بعد بگیم این ارزش اینه، حتی اگه خرافاتی هم هست باید باشه. این بی ارزشه حتی اگر دانشه، حتی اگر علم میگه این کار علمیه باید بگید این درسته که علمیه، ولی چون انسانی نیست پس بی ارزشه و ضد ارزشه، این باید حذف بشه. اون خرافات باید بمونه، این علم باید حذف بشه. این هست که به مجموعه این میگوییم انسان و انسانیت. در حقیقت ما باید به بعدی پیدا بکنیم که دید علمی انسانی پیدا کنیم، نه علمی صرف نه انسانی صرف، هر دو با هم بتونیم پیش